چند روز پیش فیفا اومد تیم منتخب سال 2025 رو معرفی کرد. تیمی که از این بازیکنایی که بهتون میگم تشکیل شده. دروازه‌بان دوناروماست. شکی درش نیست که واقعا دروازه‌بان خوبیه و بهترین دروازه‌بان حال حاضر دنیاست. واقعا هم خیلی قویه. خط دفاع اشرف حکیمی، وندایک و مندس کنار همدیگه. مندس فوق العاده است، اشرف حکیمی واقعا دفاع خوبیه و وندایک هم که اصلا دیگه راجبش نمیشه حرف زد. واقعا دفاع بهتر از وندایک الان نداریم. هافکا پالمر، بیلینگام، پدری و ویتینیا واقعا خیلی خوبن و خط حمله فوق العاده خفن دمبله، امباپه و یاماله. شکی درش نیست که این 11 تا بازیکن بهترین بازیکن‌های حال حاضر جهانن. اما دقیقاً 10 سال پیش در چنین روزی فیفا اومد این تیم رو معرفی کرد. سال 2015 11 تا از بهترین بازیکن‌های جهان رو فیفا اومد تو یک تیم جا داد که دروازه‌بان نویر بود، خط دفاع از مارسلو، تییاگو سیلوا، راموس و دنی آلوز تشکیل میشد و خط هافک از اینیستا، مودریچ و پوگبا تشکیل میشد و خط حمله مسی، نیمار و رونالدو. حالا بدون هیچ گونه تعصبی به من بگو که اگر این تیم سال 2015 با اون تیم سال 2025 مسابقه بدن تو یک مسابقه فوتبال، فکر میکنی کی برنده بشه؟ سال 2015 یا سال 2025؟ شک درش نیست که همشون بازیکن‌های خیلی خفنی هن، ولی از تو میخوام که تو کامنت ها به من بگی کدوم تیم برنده میشن، تیم قدیم یا تیم جدید؟ حتما تو کامنت ها به من بگو.